همه چیز در مورد گوشی های جدید سری گلکسی S10 سامسونگ. سلام دوستان، زید رحیمی هستم از چینل یوتیوبی آموزش کامپیوتر BCS. در این ویدیو همه چیز در مورد گوشی های جدید سری گلکسی S10 سامسونگ را که باید بدانید به شما خواهم گفت. اما قبل از آن آموزش کامپیوتر را سابسکرایب کرده و علامه زنگ را فعال کنید تا شما هیچ یک از ویدیوهای آینده ما را از دست ندهید. یک روز قبل گلکسی S10 پلاس، گلکسی S10e و گلکسی فولد توسط شرکت سامسونگ در آمریکا رونمایی شد. این گوشی ها تقریبا به طور کل بی‌حاشیه بوده. در مورد گوشی های S10 سامسونگ از ماه‌ها پیش شایعات و رندرهای زیاد منتشر می شد و چنانچه همه منتظر آن بودند، مورد انتظارترین گوشی های اندرویدی جهان توسط سامسونگ رونمایی شد. سری جدید گوشی های سامسونگ زیاد شگفت آور هم نیست، زیرا تصاویر زیادی از آنها از ابعاد مختلف این گوشی ها در گذشته یا در واقع در چند هفته اخیر منتشر شد. با آنچه که در واقعیت توسط سامسونگ آنچه رونمایی شد تفاوت چندانی نداشت. همانطوری که پیش بینی می شد، سامسونگ به جای بریدگی صفحه نمایش مانند رقیب شرکت اپل در درون صفحه نمایش پیش گرفته، راهکاری که شرکت سامسونگ آن را به نام نمایشگر اینی فری تو او نامگذاری کرده است. هر دو گوشی S10 و S10 پلاس از صفحه نمایش به نام دینامیک ایمولید بهره برداری می کنند که در گذشته این صفحه نمایش به نام سوپر ایمولید در گوشی های سامسونگ یاد می شد و نسبت تصویر آن هم 19:9 است. اگر در گوشه سمت راست صفحه نمایش گلکسی S10 و S10 پلاس حفره یا در واقع همان سوراخ‌های دوربین سلفی دیده می شود. گلکسی S10 و S10 پلاس از نمایشگرهای 6:1 و 6:4 انچی با ریزولوشن 30:40 بر 1440 پیکسل استفاده می کند که به ترتیب 88.3% از قسمت جلویی گوشی در گلکسی S10 و 87.5% در گلکسی S10 پلاس را صفحه نمایش و یا اسکرین آن احتوا کرده است. و لایه شیشه‌ای به نام گلوریا گلاس نو ششم حفاظت صفحه نمایش را بر عهده دارد. با توجه بر اعداد یاد شده واضح است که گوشی های گلکسی S10 و گلکسی S10 پلاس حاشیه های فوق العاده باریک دارند و این گوشی های جدید نخستین گوشی های هوشمند دنیا با نمایشگر سازگار با محتوای HDR10 پلاس نیز به حساب می آیند. ضمن این که بر اساس اعلامیه دیسپلی مید گوشی های گلکسی S10 و S10 پلاس بالاترین دقت رنگ را در تمام گوشی های دنیا دارا هستند. دهمین نسل از سری گوشی های گلکسی S سامسونگ اولین گوشی های در جهان هستند که دارای حسگر اثر انگشت آلتراسونیک هستند. حسگر آلتراسونیک به خلاف نسخه های آپتیکل که در گوشی های ویوو وان پلاس 16 شاهد بودیم که تصویر دو بعدی از اثر انگشت ایجاد میکرد، این حسگر مدل سه بعدی به وجود می آورد. بنابراین اثر انگشتی که شرکت سامسونگ در زیر صفحه نمایش گوشی های جدید جابجا کرده است نسبت به اثر آپتیکل از دقت و امنیت بالا برخوردار است. گلکسی های جدید سامسونگ در آمریکای شمالی با پردازنده سنپ دراگون 855 ولی در سایر بازارهای جهان با پردازنده اختصاصی سامسونگ موسوم به اگزینوس 9820 عرضه خواهند شد. سامسونگ با معرفی گلکسی S10 و S10 پلاس خود به جمع شرکت های تولید کننده گوشی ها پیوست که پرچمدار خود را با دوربین های سه‌گانه عرضه می کنند. هر دو نسخه عادی و پلاس گلکسی های جدید از مجموعه سنسور اصلی و دوربین 12 مگاپیکسلی همراه با لنز دیافراگم یا ابیجر f1.5 الی 2.4 و لرزشگیر آپتیکل تصویر و فوکس خودکار هستند و دوربین دومی با سنسور 12 مگاپیکسلی همراه با لنز تلفوتو
F2.4 همچنین لرزشگر آپتیکال تصویر و فوکس خودکار و دوربین سومی با سنسور 16 مگاپیکسلی با لنز اولتراوایت 12 میلیمتری، فوکس اتومات و دیافراگم F2.2 برای ثبت عکس‌ها و ویدیوها بهره میبرند. شرکت سامسونگ ادعا کرده است که گلکسی S10 پلاس 123 درجه است که با میزان دید چشم شرکت سامسونگ ادعا کرده است که میدان دید دوربین های آلتراوایت در گوشی های گلکسی S10 و گلکسی S10 پلاس 123 درجه است که با میدان دید چشم انسان ها برابری می کند. گلکسی S10 پلاس از دوربین سلفی دوگانه با سنسورهای 10 مگاپیکسلی اصلی با توانایی ضبط ویدیوهای با کیفیت 4K در کنار سنسور ثانوی 8 مگاپیکسلی بهره میبرد که وظیفه ابعاد عمق را برای تشخیص بهتر سوژه دارد. اما نسخه عادی گلکسی S10 تنها یک دوربین سلفی دارد و سنسور دوم تشخیص عمق در آن دیده نمی شود. دوربین های گوشی های گلکسی S و نات سامسونگ همواره یکی از بهترین دوربین ها را در میان گوشی های هوشمند جهان بوده است و این بار گلکسی S10 با استفاده از فناوری لرزشگیر دیجیتالی خود موسوم به سوپر SD فیلمبرداری با کمترین میزان لرزش و هر دو دوربین اصلی و سلفی را به کاربر نوید می دهد و نخستین گوشی هوشمند دنیا با امکان فیلمبرداری HDR10 پلاس به حساب می آید و باید گفت که فناوری بایومتریک چهره در گوشی های قبلی سامسونگ مثل نات 9 و S9 وجود داشت و توسط آن قفل گوشی باز می شد. در گوشی های گلکسی S10 و S10 پلاس دیدن نمی شود و سامسونگ در این گوشی ها تنها اثر انگشتی که در زیر صفحه نمایش جابجا کرد اکتفا کرده است. چنان که گفتم از دقت زیاد و امنیت بالا برخوردار است. گلکسی S10 سامسونگ در دو نسخه از حافظه داخلی و حافظه 128 گیگابایتی و 512 گیگابایتی که هر دو نسخه از حافظه رم 8 گیگابایتی بهره مند هستند. از سوی دیگر گلکسی S10 پلاس در نسخه های 128 و 512 گیگابایتی با حافظه رم 8 گیگابایت یا نسخه مجهز به 1 TB حافظه داخلی و 12 گیگابایت رم روانه بازار می شود. 12 گیگابایت رم یعنی بیشتر از رم اکثریت لپتاپ هایی که امروز در بازارها به فروش می رسد و باید گفت که هم گلکسی S10 و هم گلکسی S10 پلاس امکان ارتقای حافظه داخلی تا 512 گیگابایت دیگر از طریق مایکرو SD کارت یا همان کارت حافظه را دارا است. انرژی مورد نیاز خود را گلکسی های S10 و S10 پلاس از باتری های 3400 میلی امپری و 4100 میلی امپر ساعتی آنها تأمین می کند. گوشی های جدید سامسونگ همچنان قابلیت وایرلس پاور شیر را دارا هستند که در واقع شما می توانید سایر دستگاه هایتان که قابلیت شارژ بیسیم را دارا هستند از طریق این گوشی ها یک گلکسی S10 و گلکسی S10 پلاس آنها را نیز چارج کنید. تمام نسخه های گلکسی S10 سامسونگ از اتصال LPE با سرعت بالغ به 2 GB بر ثانیه بهره مند هستند و خبر خوب دیگر این که سامسونگ هنوز جک 3.5 میلیمتری هدفون را در گوشی های جدید خود نیز حفظ کرده است، چیزی که امروزه در اکثر گوشی های جدید دیده نمی شود. همچنان گوشی های جدید S10 سامسونگ دارای گواهی IP68 یا در واقع همان قابلیت ضد آب و گرد و غبار را دارا هستند. نسل دهم گلکسی های سامسونگ در 6 رنگ: سفید، سیاه، سبز، آبی، زرد و صورتی عرضه خواهم شد. ضمن این که نسخه های 512 GB و 1 TB گلکسی S10 پلاس در آینده در رنگ های سیاه و سفید سرامیکی نیز در دسترس قرار خواهند گرفت و باید گفت که قیمت رسمی گلکسی های جدید سامسونگ که از ماه آینده عرضه خواهند شد از $1000 آمریکایی شروع می شود. سامسونگ در کنار معرفی گلکسی های S10 و S10 پلاس یک گوشی جدید به نام گلکسی S10e
را با $250 ارزانتر از گلکسی S10 عرضه می کند که این گوشی به شکل مستقیم رقیب آیفون 10R خواهد بود. در کنار این گوشی ها گوشی دیگری به نام گلکسی S10 5G را نیز نمایش داد، اما نه به شکل کل، چون این گوشی هنوز به شکل رسمی معرفی نشده است. خب حالا شما بگویید آیا شما حاضر به پرداخت $1000 آمریکایی برای گوشی گلکسی S10 و $1100 آمریکایی برای گلکسی S10 پلاس هستید؟ اگر توان خرید آنها را داشته باشید، آیا فناوری ها و قابلیت های جدید این گوشی ها شما را راضی به پرداخت این مقدار پول می کند؟ نظرتان را در بخش کامنت بنویسید. تا ویدیوی بعد، الله حافظ و نگهدار شما.